همینجا. خیلی ممنون پسرم، خیلی خودتو به زحمت انداختی. بیا دیگه بفرما داخل. نه من باید برم، باید برگردم سر کارم. راستش چون سمین نگران بود واسه همین اومدم. سوفیا خیلی ناراحت میشه. یه لیوان چای بخوری اونقدرم وقتتو نمیگیره. شما از طرف من عذرخواهی کنید. من قرار فردام بیام. خب فردا میبینمشون. درست میگی. داشتم بهت فکر میکردم و تو اینجا ظاهر شدی. چرا اینجا اومدی؟ تو چی میخوای؟ این سوال خلاصت متاسفانه جواب خلاصه هم نداره. اگه بخوای بیام نزدیک بهت بگم. آخ لعنتی. کی بود؟ با کی داشتی حرف میزدی؟ کی الان رفت؟ من نمیدونم. تو نمیدونی؟ چطور نمیدونی؟ من خودم دیدم داشتی باهاش حرف میزدی. راستشو بگو بهم کی بود؟ کی بود وگرنه همه رو صدا میزنم. همه؟ حتی واقعا که از دست شما جلیل آقا چرا گذاشین همینجوری بره؟ با خودش چه فکری میکنه؟ باید از سر کارش برمیگشت. همینجوریش هم به هرچی باشه خاطر بازم من خوشم نیومد. چرا چشاتو برای من اینجوری میکنی یا نگاه میکنی؟ به جای من هر کی هم میبود همین فکر رو میکرد. نه اینکه سابقه تو خیلی هم درخشانه ها ماشالله. حشمت الله رو یادته؟ تا خونه دنبالت اومده بود. خیلی داری قیافه میگیری هم؟ در ضمن دست مرد خیلی سنگینه. حمزه اگه میخواست میتونست با پشت دست بزنه توی دهنت. کسی که به مادر بی احترامی میکنه باید دندوناشو توی دهنش خورد کنن. تو هم خیلی زیاده روی کردی. لیست اتهامات برای من درست کردی. اونا اتهام نبود. در ضمن صدا تو بیار پایین. راستش من فکر کردم این بازی رو بیه روش جدید بازی کنم. بهشتی رو که ساختی اگه برات به جهنم تبدیلش نکنم پس اسممم عوض میکنم. اینطوری بهتره مگه نه؟ همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.